منتخب تاجیکستان در دایره بازی‌های دور ششم مرحله انتخابی جام آسیا 2027 تیم ملی فوتبال فیلیپین را در ورزشگاه مرکزی شهر حصار استقبال گرفت. این واخوری در حضور مخلصان زیاد برگزار گشت. در ابتدای دیدار هرچند تلاش‌ها و کوشش‌های شاگردان گوران استوانویچ برای رخنه کردن خط دروازه رقیب بیشتر بود، ولی کامبیناسیا و بازیگزاری‌ها تا آخر انجام نمی‌یافتند و خطر جدی در نزد دروازه منتخب فیلیپین به میان نآمد. ولی در جواب فوتبالبازان دسته فیلیپین در دقیقه 19 رقابت از یک امکانیت خوب گلزنی استفاده کرده توپ را وارد توری دروازه تیم ملی فوتبال تاجیکستان نموده. میمونان با شرافت گل زده فوتبالباز 29 ساله رافائل اوبمایر برتری را به دست گرفتند. یادآور میشیم که رافائل اوبمایر تجربه بازی در دسته‌های فوتبال آلمانی را دارد. همزمان در این گل سرداده نااستواری قسمت محافظت منتخب تاجیکستان احساس شد. پس از 10 دقیقه گل سر دادن فوتبالباز منتخب تاجیکستان شیروانی محبتشویف با علت جراحت برداشتن میدان را ترک کرد و ستاد مربیان منتخب تاجیکستان مجبور شدند که الکی در دقیقه 30 میدانداری در هیئت دسته تغییرات به میان بیارند. 5 دقیقه ماندن تا انجام نیمه اول میدانداری فوتبالباز منتخب تاجیکستان شریدین بوبویف از مسافه دور ضربه زد که توپ وارد توری دروازه شده تناسب برقرار گشت. حتی نتیجه مساوی نیز برای منتخب تاجیکستان کافی بود تا به مرحله نهایی جام آسیا 2027 برآید. اما ملی پوشان تاجیک را ضرور بود که در 45 دقیقه نیمه دوم میدانداری حداقل به دروازه خود گل سر ندهند. در مجموع تیم‌های ملی فوتبال تاجیکستان و فیلیپین 9 مرتبه با هم دیدار انجام دادند. فیلیپین یکی از رقیبان نوباب برای یکچین تاجیکستان محسوب می شود. نتیجه مساوی 2-2 در سفر بر مقابل فیلیپین نیز ما را امکانیت بیشتر میداد تا در میدان خود با نتیجه دلخواه دست یافته به مرحله اساسی راه بیابیم. در قسمت دوم رقابت سرمربی دسته برای بهتر کردن بازی بچه‌ها در مرکز میدان یک باره 2 تغییرات به میان آورد که توپداری فوتبالبازان تاجیک بعد از این تغییرات کمی بهتر شد و هجوم‌های پیهم رقیبان برهم داده میشد. معلوم بود که منتخب فیلیپین را نتیجه مساوی قانع نمی‌کرد. ملی پوشان فیلیپین تلاش می‌کردند تا در بازی بر مقابل تاجیکستان 3 امتیاز مهم را به دست بیارند و در گروه به زینه اول برآیند. اما منتخب تاجیکستان در نیمه دوم رقابت بیشتر در خط محافظت توجه کرد و از هجوم‌های جوابی بیشتر استفاده می‌کرد. همین بود که یک چند امکانیت‌های خوب گلزنی را ملی پوشان ما در جریان این واخوری از دست دادند. ولی به هر حال نتیجه مساوی نیز ما را قانع می‌کرد، زیرا با اشغال زینه اول در گروه راه خط جام آسیا 2027 را ما به دست آورده می‌توانستیم. همینک صدای اشتک داور از نتیجه مساوی 1-1 درک داد. تاجیکستان در 2 بازی بر مقابل فیلیپین هم در سفر و هم در خانه نتیجه مساوی را به قید گرفت و همینک در گروه خود منتخب فوتبال تاجیکستان با کسب 14 امتیاز مقام اول را اشغال کرد. فیلیپین نیز 14 امتیاز به دست آورد، ولی از روی نتیجه های دیگر به خصوص سر دادن گل های بیشتر در زینه دوم باقی ماند. منتخب فوتبال تاجیکستان بار دوم در تاریخ خود به مرحله نهایی جام آسیا راه یافت. قبلا در سال 2023 تاجیکستان یکی از هنگامه های اساسی جام آسیا در قطر شده بود که تا مرحله چهاریک نهایی این مسابقه قهرمانی راه یافته بود که برای فوتبال تاجیک این نتیجه تاریخی محسوب میشد. یادآور میشیم که طبق سرچشمه‌های خبری در این واخوری بیش از 15,000 مخلص برای تماشای بازی دسته‌های منتخب تاجیکستان و فیلیپین به ورزشگاه رفته بودند که این مهمترین دستگیری و هوسمندی برای تیم ملی کشور ما محسوب میشود. پس از انجام رقابت در حضور خبرنگاران وسایط اخباری عامه نشست خبری برگزار گردید. نخست سرمربی تیم ملی فیلیپین کارلس کوادرات با سوالهای روزنامه‌نگاران جواب گفته فکر و اندیشه‌های خود را بابت برآمدی دستش ابراز نمود. او در اول سخنرانی تیم ملی تاجیکستان را برای برآمدن به جام آسیا تبریک نموده ابراز داشت که فوتبالبازان فیلیپین همه قوه و نیرویشان را در این رقابت صرف کردند، ولی بخت به دسته تاجیکستان خندید. اکنون همه
диққату тамаркузашонро ба мусобиқаи байналмилалии қитъавӣ ки рӯзҳои наздик баргузор мешавад равона хоҳанд кард. Сармураббии тими миллии Тоҷикистон Горан Стеванович бошад чунин гуфт: чӣ хеле ки мо интизор доштем рақобати мушкил гардид, вале муҳим аз ҳама вазифаи дар назди мо гузошта шуда баромадан ба ҷоми Осиё амалӣ гардид. Камбудиҳо зиёд буданд ва акнун мо сари иштибоҳҳо кор хоҳем кард. Ба ҳамаи бачаҳо барои мубориза миннатдорӣ баён мекунам. Ҳамзамон аз мухлисоне ки имрӯз дар варзишгоҳ омада моро дастгирӣ карданд миннат дорам, афзуд Горан Стеванович.